ما راجع به ماه ایار هست، ساین تاروس. کیا تاروس هستن تو کلاس؟ good. We have a lot of Tauruses. امشب من نمیرم توی کرکتر آدمای تاروس، ولشون میکنم. امشب you guys are free. Maybe I do. Maybe at the end اگه خیلی خواستین I'll go after you guys. آره. ولی چیزی که امشب میخوایم یاد بگیریم اینه که ماه ایار چیه، ساین تاروس چیه، از کجا اومده، یعنی چی ساین تاروس، ماه ایار، what is the significance of the month of ایار، و اصلا ماه ها چی هن، کانسلیشن ها چی هن و برای من چه فرقی میکنه که من میدونم که ماه ایارم یا ماه نیسانه یا ماه اسکورپیوه. چه فرقی میکنه برای من؟ اگه ندونم چه فرقی میکنه برای من؟ ما میدونیم که هر ماهی، درسی که امشب ما داریم یاد میگیریم از ابراهام آوینو داریم یاد میگیریم. ابراهام آوینو یک جزوه‌ای داره، یک کتاب خیلی کوچکی داره که اسمش هست سفر یتسیرا، Book of Formation. اولین نسخه عبریه که ما هنوز داریمش. نسخه های عبری چیزهای دیگه هم وجود داره که در زهر منشن میکنه، ولی امیر جان این باتریش نسخه های دیگری هم وجود داره، ولی اون چیزی که باقی مونده و کبالیستا ازش بسیار استفاده کردن کتاب سفر یتسیراست، Book of Formation. مال چند سال پیش؟ مال 4500 سال پیش، مال حضرت ابراهیم. حضرت ابراهیم یک اینم همونه همیشه. وقتی که تورا رو استادی میکنیم، وقتی که تورا رو یاد میگیریم میبینیم که در یک لحظه خدا به حضرت ابراهیم و ابراهام آوینو میگه که بیا نگاه ستاره ها کن. بیا نگاه ستاره ها کن. و بعد ابراهام آوینو میاد نگاه ستاره ها میکنه. شاید بچه که بوده ستاره ها رو نگاه نکرده بوده، نمیدونم. ولی وقتی که خدا بهش میگه بیا نگاه ستاره ها کن، لحظه ای که ابراهام به ستاره ها نگاه میکنه، خدا تمام سیکرت و تمام رازهایی که ستاره ها رو دارن به ابراهام آوینو یاد میده. Everything about the cosmos, everything about the universes, everything about the stars, everything. تمام انرژی کانشسنس ستاره ها رو به ابراهام آوینو یاد میده. هر چیزی که ما در ستاره شناسی میشناسیم و هی داریم یاد میگیریم، تمام اینها برای ابراهام آوینو روشن میشه. چیزی که ما به عنوان هیبرو کلندر میدونیم که ماه‌های مختلف اسمش هست، مثل ماه ایار، بای پروداکت ابراهام آوینو هست در کتاب سفر یتسیرا. اصولا تمام هیبرو کلندر ما is based on the teaching of ابراهام آوینو. That's where our calendar comes from. و ابراهام آوینو میاد روی ماه‌های مختلف اسم میگذاره و بی دلیل نیست. اسما همش سیکرته. دی ان ای هر ماهی رو به حروف عبری می‌نویسه. مثلا حرف ماه ایار رو می‌نویسه الف یود یود ریش، و این الف یود یود ریش که میشه ایار، دی ان ای فورس این ماه هست. یعنی ابراهام آوینو the reason که ابراهام آوینو اسم این ماهو میذاره ایار، نه اینکه مثل من و شما یه بچه‌ای داریم اسمشو میذاریم بیژن، اسمشو میذاریم پرویز. نه، اسمی که ابراهام آوینو انتخاب میکنه it's a code, it's a secret of that ماه. یعنی تمام سیکرت ماه ایار، ماهی که درش هستیم، به خاطر اسمش هست که حرف 4 حرف الف یود یود ریش هست. میدونیم که به این و به شکل ستاره ها، وقتی که ستاره ها خودشون رو به این شکل قرار میدن که یک کانسلیشنی برای ما به وجود میاد، اسم کانسلیشن هم ابراهام میذاره تاروس. و هر ماهی برای خودش یک انرژی کانشسنسی داره.
یک نوع بلسینگی داره. هر ماهی برای خودش یک جور بلسینگی داره. امشب میخوایم یاد بگیریم که انرژی کانشسنس این ماه در چی هست. من و شما چه نوری رو دریافت میکنیم، چه چیزی رو به دست میاریم توی این ماه. این ماه برای ما چه چیزی رو به ارمغان میاره. کابالیست‌ها اومدن روشن برای ما کردن که الف یود یود ریش در حقیقت همون جمله معروف انی هشم رفوا هست. یعنی منم خدای تو که برای تو سلامتی رو میارم. جمله معروف I God, your God, I am your healer. من تو رو هیل میکنم. من برای تو سلامتی رو میارم. پس توی ناتشل این برداشت رو ما داریم از ماه ایار که ماه ایار ماه هیلینگ هست، ماه سلامتی هست. و نه تنها ماه سلامتی فیزیکلی هست، بلکه ماه سلامتی کانشسنس هم هست، ماه سلامتی روحی هم هست، ماه سلامتی اسپریچوالی هم هست. هر چیزی در این ماه هیل میشه. کاری که توی این ماه بیشتر از هر موقعی دیگه میتونید بکنید اینه که چون این نیروی هیلینگ در این ماه خودشو بیشتر از هر ماه دیگری نشون میده، من و شما میتونیم از این فرصت استفاده کنیم توی این ماه و شروع کنیم برای دیگران دعا کردن برای سلامتی. یعنی در این ماه بیشتر از هر ماه دیگری ما میتونیم از این انرژی کانشسنس هیلینگ استفاده کنیم و بیاریم هیلینگ و سلامتی رو توی زندگیمون. ولی باز کابالیست‌ها توضیح میدن که اگر من بیام شروع کنم فقط برای خودم دعا کنم، what's wrong with it؟ چه اشکالی داره؟ من سرم درد میکنه بگم خدایا سر منو خوب کن. دلم درد میکنه بگم خدایا دل منو خوب کن. I have a خدای نکرده more serious issues و شروع کنم برای خودم دعا کردم. What's wrong with it? Is it okay? Is it okay or is it not okay? It's not okay. Why is it not okay? Because I have to think about other people too. I'm not the only person in the whole world. چرا من باید برای دیگران دعا کنم؟ That's be a channel. جونم؟ Be a channel. Why do I want to be a channel? Why not? Create life. Create life. To share. براو. ببینیم من اگر میخوام یه چیزی رو به دست بیارم، اگر میخوام چیزی رو داشته باشم، تا موقعی میتونم اون انرژی رو داشته باشم که این انرژی رو دریافتش کنم، پولش کنم به طرف خودم، داشته باشمش و بعد پخشش کنم. اگر من یک انرژی رو پول کنم و فقط توی خودم نگه دارم، چون وسلی که من دارم کوچکه، قدرت نداره این نور رو نگه داره، نمیمونه توی بدن من و خراب میشه. به خاطر که نور یک خاصیتی داره. خاصیت نور چیه؟ sharing. پخش میشه نور برای خودش نیست، نور برای دیگرانه، نور برای روشن کردنه. پس وجود نور is sharing. پس اگر من میخوام این نور رو داشته باشم، باید مثل خودش رفتار کنم. باید نور رو پخش بکنم و تا زمانی که این نور رو پخش میکنم میشم مثل یک چنلی که توضیح دادین و این نور میاد از من رد میشه، من میشم کاندویتش، من میشم چنلش و بعد رد میکنم به دیگرانم میرسه. And as long as I share, just like the light, this light will come in. من این بارهای مثال رو زدم توی کلاس ها که مثل یک لوله آب شما تصمیم میگیرید که باغچه خونتون رو آب بدید، به گلهای خونتون آب بدید. میرین شیر آب رو باز میکنین، لوله آب شروع میکنه از توش حرکت کردن و شروع میکنید گلها رو آب دادن. لحظه ای که لوله آب رو میبندین چه اتفاقی میفته؟ به روی همه چیز شیر اتوماتیکلی ایوندو بازش کردین استاپ میکنه، دیگه آب نمیاد توش. You stop the flow of the water.
و اگر شیر رو ببندین نذارین این آب از توی لوله رد شه، چه اتفاقی میفته؟ آب خراب میشه، آب فاسد میشه. As long as the water runs through، هم آب تمیز خنک از تو لوله رد میشه، باغچه آب میخوره، لوله هم کارش رو انجام داده. درست من و شما مثل همچین چنلی میمونیم، همچین کاندویتی میمونیم. یعنی اگر من میخوام برای خودم دعا کنم به خاطری که من احتیاج به سلامتی دارم، یه چیزی رو میخوام براتون روشن کنم. شما میتونید برای خودتون دعا کنید. You can. You actually can. با چه کانشسنسی؟ با چه کانشسنسی؟ خدایا من امروز میخواستم بیام کلاس. ماسل اسپازمم گرفته بودم، نمیتونستم حرکت کنم. خدایا به من کمک کن من ماسل اسپازمم خوب بشه، چون من میخوام امشب بیام کلاس کبالا رو شیر کنم. So I can pray by myself، ولی کانشسنس درخواستم چیه؟ It's a sharing cause. خدایا حال منو خوب کن من برم سر کار به خاطری که میخوام به مردم کمک کنم. خدایا حال منو خوب کن من برم مدرسه به خاطری که میخوام یه استودنت خوبی باشم که فایدم برسه به جامعه. خدایا حال منو خوب کن به خاطری که I have a responsibility to do for the rest of the people. So you can still pray for yourself اگه consciousness askingتون is a sharing aspect to it. خدایا حال منو خوب کن، نه اینکه من میخوام حالم خوب شه برای من تنها، به خاطر که وقتی که من حالم خوب شه I can be a انسان مثبتی میشم، انسان شیرینگی میشم. ولی از این قوی تر به خاطر که ایگو ممکنه این وسط بیاد، من وقتی که حالم خوب شه انقدر خوشحال بشم که شروع کنم به جایی که برم کمک بکنم بشم یه سیگاری بکشم. So it becomes a personal desire. That's the problem with it. ولی وقتی که شروع میکنم immediately، یعنی من امروز که سرم درد میکنه، وقتی که به جای اینکه شروع کنم به سردردم فکر کنم بگم همسایه منم حالش خوب نیست، خدایا به همسایه من هیلینگ بده، چون حالا اخلاقم شده مثل نور مجبوره بیاد از من رد شه، حال منو خوب کنه که من بتونم یک چنلی باشم که دیگران رو هیل کنم. و جالب اینه که immediately وقتی که شما میشید چنل و انرژی رو میخواید رد بکنید immediately حالتون خوب میشه، به خاطر که نور میاد توی سیستمتون. چیزی که من همیشه پیشنهاد میکنم توی کلاس، وقتی که ناراحتی دارین whatever pain you have emotional pain, you have a physical pain, something that is bothering you yourself، بلند شین به دیگری فکر کنید و کمک کنید، immediately حالتون خوب میشه. You have a headache, pick up the phone and call somebody else که حالش بدتر از شماست. سردرده it goes away. یه دفعه یه surge of energy میاد تو. این surge of energy از کجا میاد؟ از این light force که میخواد بیاد کارشو انجام بده. حالا من دیگه شدم مثل خود light. پس توی این ماه ایار، ماهی که این انرژی شیرینگ رو خدا میخواد بیشتر از هر موقع دیگه داره پخش میکنه توی کازموس، پخش میکنه توی یونیورس. من وظیفم چیه؟ که توی این ماه بیشتر از هر ماه دیگری شروع کنم ببینم کی به کمک من احتیاج داره، کی به مدیتیشن من احتیاج داره. یعنی آقایون وقتی که صبح تفیلیمشون رو میبندن نه فکر خودشون باشن که wow I'm putting on a tefillin, what an amazing energy I'm going to get. No, I'm putting on a tefillin for all the people who don't have a chance to put on the tefillin. وقتی که شمع اسرائیل رو میخونم دارم میگم خدای من این شمع اسرائیل رو میخونم برای تمام کسانی که این اپورتونیتی رو ندارن که شمع اسرائیل رو بخونن. یه دفعه قدرت شمع اسرائیل بیشتر میشه. یعنی وقتی که شروع میکنم برای دیگری I have a emotional problem. I'm under stress. ناراحتی دارم. Business, relationship, whatever. و وقتی که شروع میکنم به دیگری فکر کردن و برای دیگری دعا میکنم، این نوره میاد توی سیستم من، ناخودآگاه کار منو فیکس میکنه، حال منو خوب میکنه. پرکتیسش بکنید. It's
It is so practical. So practical. نمیدونید چجوری مشکل خودتون خوب درست میشه. خدای نکرده you have a relationship problem. یه نفر دلتون شکونده and you're sad and depressed. Right? ببینید دیگه دل کی شکسته توی یه relationship problem داره. You pick up the phone instead of thinking about yourself that oh my god your heart is broken, somebody cheated on you, somebody خونتون رو ریخته, somebody حالتون رو گرفته, whatever the case is and you're emotionally hurt. وقتی که شروع کنم راجع به خودم فکر بکنم که oh my god I'm emotionally hurt, I'm into myself. سر لوله رو بستم. And I'm praying که حالم خوب بشه. ولی حال خوب نمیشه. چرا؟ به خاطر که I am closing the pipe. I'm thinking about myself. ولی اگر همون موقع بلندشم بگم forget about me. I know somebody who is in a worse situation than I am. He has a worse relationship issue. Something. Whatever. و شروع میکنم زنگ میزنم بهش میگم برم دیدنت، باید کاری کنم، غذای برات بیارم، دسته گلی بفرستم، تکسی بفرستم، whatever. اون وقت نوری که احتیاج من دارم که ریلیشنشیپ من درست بکنه، حال من رو درست بکنه، میاد and without you knowing how it works میاد و کار میکنه و حالتون خوب میکنه. Solves your problem. Don't take my word for it. Practice it. Next time سردرد که گرفتین خدای نکرده before you go for the Tylenol do something for somebody else. Tylenol is the temporary relief. Sharing is a permanent relief. رو Tylenol روش نوشته temporary relief به خاطر که it's for me. It's for me. حالا باز من نمیگم تایلانول رو نخورید اگه سردرد خیلی وحشتناک دارید ولی when you're taking the Tylenol if you're thinking oh my god I have such a bad headache I'm going to get rid of this headache it's bothering me it's killing me I want to take the Tylenol یا یه دونه بهش میگم بعد با قرصه حرف میزنم میگم من تو رو میخورم به خاطر که احتیاج دارم من حالم بهتر شه به خاطر که I have responsibility on this I have a responsibility to. I need to be positive. I need to be productive. That's why I'm taking you. اون وقت تایلانول که قدرت هیلینگ فیزیکال داره تبدیل میشه به spiritual medicine. یعنی هم فیزیکلی منو خوب میکنه هم حالم خوب میشه. هم پین فیزیکلی میره هم پین ایموشنالی میره. So the more you're aware of this healing energy in this month, the more you receive it. وقتی که میگیم این انرژی وجود داره تو ماه ایار وقتی که من واقفشم باهاش کانکت میکنم ازش استفاده میکنم درست مثل این میمونه که هوا بیرون بارونیه ولی من نشستم پنجره رو بستم درها رو بستم و نمیدونم هوا بیرونیه Do I connect to the rain? No. ولی اگر میدونم که بیرون بارونیه then I'm connecting to the power of rain. حالا که میدونم there is the power of healing in the cosmos your awareness activate میکنه اون انرژی هیلینگ رو انرژی هیلینگ میگه oh thank you for recognizing me what can I do for you ببینید انرژی ها وجود دارن من و شما هستیم که اونا رو اکتیویت میکنیم یعنی هر چقدر من به شما بگم توی این ماه ایار انرژی هیلینگ وجود داره if you don't activate it وجود نداره درست میشه همون چیزی که اول کلاس یاد گرفتیم your perception makes it real من میدونم که انرژی هیلینگ وجود داره انرژی هیلینگ میاد میگه دمت گرم I'm here what can I do for you your desire, your awareness makes it motions. حرکتش میده. بیدارش میکنه. ابراهام آوینو توی سفریت سیرا میگه توی این ماه
خدا کلمه عبری داره، میگه خدا به وجود آورده hear who میشه فکر، تات. یه لغت دیگر عبری داریم برای تات که هست مخشوا is thought. Hear who is a different form of thought هست، فکر هست. Hear who اون فکری هست که خیلی آرومه، خیلی ساکته and it comes و هنوز بادی نگرفته، هنوز منیفست نشده. مثل حالتی میمونه که یه فکری میاد توی سر شما یه دفعه. It comes. اگه دقت کرده باشین constantly ما bombarding with thoughts با افکار مختلف. You're sitting انواع اقسام فکرهای مختلف میاد توی سرمون. ابراهام آوینو میگه توی این ماه اون سپارک کانشسنس، اون سپارک تات به وجود میاد توی این ماه. یا به عبارتی سید افکار، سید فکر، سید کانشسنس فکری توی این ماه به وجود میاد. یعنی چی؟ چه فرقی میکنه؟ ما کانستانتلی داریم فکر میکنیم. Constantly we bombard by thoughts. Aren't we? Throughout the whole year. Constantly افکار مختلف میاد. افکار پازیتیو یا افکار نگاتیو. Negative thoughts or positive thoughts. بعضی وقتا میکس، حتی میکس فیلینگ میاد به سرمون. پس یعنی چی ابراهام میگه توی این ماه هست که این hear who thought consciousness شروع میشه؟ یعنی توی این ماه هست که من میتونم تاتمو فیکس کنم. من و شما اگر میخوایم یک چیز رو درست بکنیم باید بریم سید لولش رو درست بکنیم. من نمیتونم درختی که دیگه بزرگ شده رو فیکسش کنم. درخته اگر در اون لول سید باشه، هسته باشه، اون وقت هست که من میتونم درستش کنم، فیکسش کنم. الان میبینیم که توی دنیای پزشکی میگن تنها جوری میشه تمام بیماری ها رو درست کرد برگردن توی استم سل و توی استم سل درستش بکنن. استم سل تات، ریولیشن تات در این ماه هست. من اگر در چیزی که من بارها توی این کلاس اصرار میکنم روش، توی شبات‌ها اصرار میکنم، کانسپت سرتنتیه، امونا. من میخوام امونا داشته باشم، من میخوام سرتنتی داشته باشم که بله هر چیزی برای من داره پیش میاد is good for me. But it's so difficult. It's so difficult. Why is it so difficult? Why is it so difficult to have ultimate certainty که هر چیزی داره برای من اتفاق میفته برای من خوبه؟ Why can't I have absolute certainty? What causes؟ چی باعث میشه که من نبینم که هر اتفاقی تو زندگیم داره برای من پیش میاد خوبه برای من؟ Yes. ولی چرا نمیتونم داشته باشمش؟ به خاطر که ماه ایار که اومد و اون سید تات به وجود اومده، I didn't do anything about it. حالا این درخت دیگه بزرگ شده. من توقع دارم برم درخت رو حالا که بزرگ شده درستش بکنم. دیگه رشد کرده. برای من سخت داشتن certainty. درکش سخته. I'm under influence of a thought that is already evolved شده. رشد کرده. برای من خیلی سخت قبولش بکنم. چرا؟ به خاطری که وقتی که در لول سید بوده
I didn't do anything about it. I wasn't even realize که همچین اپورتونیتی وجود داره که من بتونم تو زندگیم certainty داشته باشم. I have good news for you. You want certainty in your life? You want to see the reality behind everything that is happening in your life? This month of ER is your chance. Month of ER is your chance. تنها وقتی که من میتونم برگردم توی لول استمسل فکری که میاد توی سرم که بتونم دقیقاً درکش کنم، بتونم استفاده ازش بکنم، بیدارش کنم، رشدش بدم فکر مثبت رو، از بین ببرمش فکر بد رو، is the month of ER. و چطور میتونم بهش برسم؟ وقتی که appreciate بکنم، وقتی که aware داشته باشم، awareness داشته باشم، هر فکری که توی این ماه میاد توی سرم. You're sitting home, a positive thought comes to your mind. You're sitting home, خدای نکرده, a negative thought comes to your mind. هر فکری که توی این ماه ایار میاد سر وقتتون is the seed level for the rest of the year. For the rest of the year. یعنی الان من وقت دارم که برم توی گاردن کانشسنسم و تمام افکاری که for the first time داره به هم برخورد میکنه اپریشیتش بکنم، حتی افکار نگتیو رو، حتی افکار دیستراکتیو رو بگم you know what it's bad, it's destructive, it's negative ولی now it's time to heal it, now it's time to fix it. یه افکار خوب میاد توی سرم now it's time for me to expand on it، بزرگش کنم. یعنی اگر فکر خوب میاد توی ایدی های خوب دارید، فکر خوب دارید، you have a desire, a positive desire comes to your mind. It's time now. month of ER هست که appreciateش بکنم و بیدارش کنم، رشدش بدم. حالا که این awareness رو دارم که توی این ماه میتونم کنترلش بکنم، داشتن awareness is the most important thing و appreciate بکنم. ببینید من و شما ممکنه که افکار خوب رو appreciate بکنیم ولی بعضی وقتا افکار بد رو نه تنها appreciate نمی کنیم بلکه میخوایم دینایش هم بکنیم، انکارش هم بکنیم، جا هم بهش ندیم. این کبالا میگه نه، حتی افکار بدره که من میام I'm aware of it, I know my enemy, I have to understand my enemy, I have to realize why such a thing thought come to me و حالا من این قدرت رو دارم که removeش کنم. I can remove it. I can work on it. I can fix it. اگر ماهی وجود داره، اگر دنبال یک انرژی میگردم که مایندم رو کنترل کنم، this is your opportunity. بچه این this is not a simple idea. It's not a simple idea. یعنی اگر کلاس امشب روی کانشسنستون اثری نذاره، اون افکار نگتیوی که نذاشته این کانشسنس روتون اثر بذاره، you didn't do anything about it. You let it go. ولی اگر روتون تاثیر بذاره که you know what, whatever positive thought that I have, حالا وقتشه که من رشدش بدم، روش کار کنم، بزرگش کنم و هرچی افکار نگتیو وجود داره توی کانشسنس من، حالا وقتشه که چنجش کنم، فیکسش کنم. درسی رو امشب میخوام باهاتون شیر کنم که در عرض این 10 سال گذشته نه این کانسپتی که الان یاد گرفتیم، نه این چیزی که الان داریم یاد میگیریم و I never had a chance to share it with you guys. ولی امشب امیدوارم که بتونم اینو خوب پیادهش کنم براتون
کاری که توی این ماه میتونیم بکنیم، چون راجب ماینده، این ماه is all about mind, is all about thought, is all about consciousness. ما امشب یاد میگیریم که چطوری خودمون رو وصل کنیم به صدای خدا. Voices of Creator, the voices of God. یک کابالیستی وجود داشته، ربای زوشا، مال انیپولی بوده. A great صدیق، a great kabbalist. این کابالیست همیشه مسافرت میکرده، همیشه در حال سفر بوده، نه اینکه اون سفرهایی که من و شما میریم for vacation. No, he would go to these places to help people. یه روز سوار عرابش میشه، حرکت میکنه، میرسه به یه دوراهی. بعد نمیدونی که کدوم راه رو انتخاب بکنه. Shall I take this route? Somebody needs me from this route? Or shall I take the other route? چه کار میکنه؟ Deep meditation میکنه. هرچی دیزایر خودشه شات داون میکنه. He goes into a deep state of meditation. بعد نگاه میکنه، میبینه که توی یکی از این جاده ها کامبینیشن حرف یود هی واو هست. کامبینیشن اسم خدا که در این ماه خودشو به این شکل نشون میده. ما میدونیم که 4 حرف خدا هست، یود هی واو هی. ولی این در حقیقت پتوه نور خداست که پخش میشه توی دنیا. توی ماه‌های مختلف شکل این 4 حرف عوض میشه. توی ماه ایار یود هی واو هی خودشو به شکل یود هی واو نشون میده. ربای زوشا چشمشو باز میکنه، میبینه که توی یکی از این جاده ها 4 حرف یود هی واو هست. Then he chooses that path. آیا من و شما میتونیم این کارو کنیم؟ نه؟ why not؟ کاش. ربی زوشا چه کار کرد؟ صبر کرد خدا بهش بگه چه کار کنه. He waited for God's message. میدونید که وقتی که بنی اسرائیل از مصر میاد بیرون، یه ابری بالای سرشون حرکت میکرده. برای مدت 40 سال هم این ابر باهاشون بوده. این ابر حرکت میکرده، همه زیر این ابر حرکت میکردن. 3 میلیون نفر. ابر وای میساده، همه وای میسادن، کمپ میزدن، 2 روز 3 روز میموندن، ابر حرکت میکرده، همه دست و پاشون رو جمع میکردن، میرفتن 1 week 2 weeks. The cloud would go, the cloud would stay, everybody would stay. و این راوتی که این کلاود رفته wasn't a straight line. GPS معمولی هم نبوده که بگه what is my fastest way to get to Israel از مصر. It would only take days to get to Israel. ولی این somehow این cloud که بهش میگن the cloud of glory چطوری حرکت میکرده؟ In a very unusual way. 40 سال طول میکشه. 40 سال طول میکشه. تا بالاخره میرسن به اسرائیل. Sounds like an interesting story, نه؟ Sounds like an interesting story. و همه منتظر بودن که این ابر حرکت بکنه and they would follow this cloud. و بعد یه موقعی هم موشه به خدا میگه ببین اگر تو با ما نیای ما رو نفرست توی این صحرا. If you're not with us اصلا leave us alone. Unless you're coming with us. خدا میگه من باهاتون میام، راه بهتون نشون میدم، actually جلوی شما حرکت میکنم. بچه‌ها قصه ابره و بنی اسرائیل و 40 سال قصه 3500 سال پیش نیست. قصه من و شماست امروز. اون کلاود این ابری که بهش میگیم گلوری، کلاود گلوری یا نور خدا هنوز با ماست.
هنوز با ما داره حرکت میکنه. اکچولی خدا جلوی ما حرکت میکنه. خدا جلوی ما حرکت میکنه، بعد وای میسته، بعد دوباره حرکت میکنه، بعد دوباره وای میسته، بعد میره یه جای دیگه حرکت میکنه. به جایی که مستقیم منو برسونه به اون جایی که من دلم میخواد برسم. بنی اسرائیل میخواستن از مصر در بیان، 3-4 روزه برن اسرائیل. That's what they were promised, right? میگه شما رو میخوام بیارم بیرون بفرستمتون اسرائیل، کشور سیب و عسل، milk and honey. But it really doesn't happen that way. 40 سال طول میکشه. این ابره somehow goes the way it wants to. داستان 3500 سال پیش نیست، داستان من و شماست. نه خدای ما رو ول کرده، نه ابر جایی رفته. ابر جلوی ما حرکت میکنه، نور خدا جلوی ما حرکت میکنه. Every minute of your life. Every minute of your life. و اگر من و شما ببینیم که خدا داره کجا میره و فالوش بکنیم، ممکنه امروز به مقصد نرسم، ممکنه فردا به مقصد نرسم، ولی بالاخره به مقصد میرسم و میشم پر از نور. اگر من از زیر این ابر حرکت کرد رفتم یک جای دیگه on my own، دیگه زیر پوشش ابر نیستم. چطور میتونم بفهمم که این نور با منه؟ موشه گارانتی کرده، تورا گارانتی کرده، کبالا گارانتی کرده که این خدا با شما داره حرکت میکنه. ولی پلانی که خدا داره با اون پلانی که من دارم is a little bit different. I want the easy way out, right? من و شما راحت میخوایم باشیم، روز راحت بگذره، کسی اذیتمون نکنه، مسئله پیش نیاد، چالنجی نشه، everything goes my way، شبم برم خونه سرمو بذارم بخوابم. ولی does it really happen like this? No, you run into a lot of challenging situation. People come and tell you things. People go against your will. Things happen beyond your power, beyond your desire. اون مال وقتیه که وقتی که من راحت نیستم با این حرکت ابر، با این حرکت خدا، زجر میکشم، سختی میبینم، مشکلات برام پیش میاد، خدای نکرده مریض میشم، گمراه میشم، عصبی میشم، کنترلم از دست میدم، سرتنتیمو از دست میدم. من و شما اگر ساکت باشیم، صدای خدا رو میفهمیم. من و شما اگر ساکت باشیم، راهمون رو میبینیم. و وقتی که حرکت میکنیم زیر این نور خدا و بعد هر چالنجی که واسمون پیش میاد، شما ایمجین بکنید 3 میلیون نفر حرکت میکردن از این شهر میرفتن به یه شهر دیگه، بساطشون رو وا میکردن. آسون که نبوده دیگه، خب فامیل داشتن، بچه داشتن، گله داشتن، همه چی داشتن، بردز داشتن. ایمجین همه چی رو وا میکردن، چت میزدن، 2-3 روز بعد let's go. Was it comfortable? No. It wasn't comfortable. It was very difficult. کی میگفته برن؟ ابر حرکت میکرده، اینا حرکت میکردن. خدا میگفته از اینجا برین اینجا. اینجا جای بهتریه براتون. This is where you can create light. And it's not going to be easy. It's going to be very challenging, difficult. But let it come in. اشکال من و شما چیه؟ که انقدر شلوغ میکنیم که در درجه اول صدای خدا رو نمیفهمیم. اول که حواسمون نیست که خدایی داره منو میبره توی این مسیره. کدوم یکی از شما یادتونه که when you drove from wherever you drove and اومدین کلاس، ماشینا رو یادتونه؟ خیابون رو یادتونه؟ Do you know exactly how you got here? How did you get here? چی شده که خدای نکرده این ماشینا نیومدن بزنن به شماها؟ خدای نکرده. You got here safe and sound. Why do you think you got here safe and sound? You were in control. خدا میگه دقیقاً همین کلاوده بوده که شما رو آورده. هر دفعه که شما میخواید یه کار مثبت خوبی بکنید، نیکی بکنید، هر دفعه که شما میخواید یه کار شیرینگی بکنید، out of yourself,
چند هزار نه به ترافیک میخورید، نه دیر میرسید، نه گستون تموم میشه، نه ماشینتون خراب میشه، نه پلیس میگیرتتون. Have you ever practiced it? یه تجربه رو من میخوام باهاتون شیر بکنم. Just to prove this point. قبل از اینکه این کلاس ها توی ارس کالچرال سنتر شروع بشه، ما کلاس هامون توی سانتا مونیکا بود. یه کنیسای کوچکی تو خیابون 26 ام. کلاس ها همیشه ساعت 7:30 بود سه‌شنبه شبا. یه شب من و خانومم و خواهرم حرکت کردیم از وودلند هیلز بریم سانتا مونیکا. ترافیک بسیار بسیار زیادی بود روی 405. وحشتناک بود. خوشبختانه چون 3 نفر بودیم اومدیم توی کارپول لین. حالا ایمجین بکنید 405 ساوت، من از روی مال هولند درایو دیگه دارم میام پایین به طرف سانست، به طرف ویلشر و سانست. تمام این 4 لاینه was like a parking lot. واسطه بودن ماشینا پشت سر هم. توی لاین کارپول was wide open. I was coming 65-70. گفتم خدا رو شکر من سر وقت میرسم به کلاس. گفتم God is with us. I'm making it to class on time. Good, amazing. اینو نمیخوام بگم just to impress you. I'm just telling you how it works. We were coming down. یه دفعه یه ماشین سفید از توی این 4 تا لاینی که اینجا بود سرشو کشید و برد توی کارپول لین. He crossed the yellow line, come to a carpool lane. یعنی خسته شده بود از ترافیک. He pulled into the carpool lane. من فاصله‌ام تا این ماشینه شاید 50 متر بود. گفتم oh my god I hit the car. I was coming 65-70. گفتم oh my god I killed somebody. I'm going to hit him and he's going to die. به خاطری که راننده بود. He was coming to this line and we were coming. گفتم واو زدمش. نه راه نمیتونستم، وقت بود که ترمز کنم، نه جایی بود برم دست راست، این برم که دیواره. از وحشت چشمامو بستم. اینو که دارم بهتون میگم امت تو را راسته. چشمامو بستم. I closed my eyes. گفتم oh my god I killed somebody. چشمامو وا کردم، دیدم ماشینه رو رد کردم. برگشتم نگاه کردم، دیدم ماشینه is in the line. پشت شما. یعنی نه اینکه ماشینه برگشت، ماشینه came to the line. شما رو دیدید We no, we went right through it. We went right through it. An absolute miracle. An absolute miracle. خواهر من گفت به امت اگر من معجزه دیده بودم تو زندگیم this was the miracle. من برگشتم نگاه کردم ماشینه it's in the line. We for a split of second این ماشین شاید ناپدید شد and we went right through it. My point is وقتی که اینتنشنتون هست sharing، وقتی که اینتنشنتون هست یه کار مثبت کردن، پازیتیو، you're doing it for somebody else. It's not for me. It's not for me. ترافیک خوبه. You don't get a traffic. 85 مایل هم برید احتمالاً تیکت نمیگیرید. یه چیز خنده‌دار براتون بگم. 1978 من و کازینم داشتیم از فینیکس می اومدیم الی که شب کیپور برسیم الی تعنیت بگیریم به خاطر که we didn't have a kosher food in Phoenix. یه فامیل بود تو لس آنجلس اون موقع ها، تصمیم گرفتیم از فینیکس را بیفتیم بیایم الی شب تعنیت بگیریم. فاصله فینیکس تا الی is 8 hours drive. 8 hours drive. ما 12 را افتادیم. یعنی اگر میرسیدیم دیگه وقت گذشته بود از ساعت 6
نمیتونستیم چیزی بخوریم که تعنیت بگیریم. آقا ما با یه ماشین فسقلی مزدا فکستنی شروع کردیم 85-90 miles توی این فریوی 10 از فینیکس می اومدیم LA. We're going driving crazy. یعنی میخواستیم فاصله این 8 ساعت رو بکنیم 4 ساعت، این 5 ساعت تا قبل از 6 برسیم LA. اول که انگار nobody was on 10 freeway. به جون نادر I'm not saying this to impress you or خیلی قصه. Just the cause of why things happen. رسیدیم به کالیفرنیا، از تمام مرز آریزونا رو رد کردیم. اومدیم توی کالیفرنیا، 1 ساعت و نیم بود از مرز کالیفرنیا رد می‌شدیم. I was going 95. این ماشینه هم داشت it was shaking. It was Mazda. دیدیم یه ماشین پلیس اومد دنبالمون. old man از این کلاهای اون موقع هم کلاهای چیز داشتن کالیفرنیا پاترولا. اومد گفت son what's going on? Why are you going so fast? What's wrong? گفتم که officer you know tomorrow is Yom Kippur and we have to go to LA and we have to fast. گفت که what time you have to get to LA? گفتم before 6 o'clock. Go you go I follow you. I follow you. I make sure you get on time. من نمیدونم این بابا اصلا میدونست یوم کیپور چیه. نمیدونستم معنی فست رو میفهمه. حالا who cares که تو میخوای بری you're going 95. آدم خدا بوده به شکل آفیسر. میگن خدا جلویتون حرکت میکنه. درست مثل این ابر است. جلویتون حرکت میکنه. when you follow God, nothing is going to happen to you. موشه میگه ببین if you're not coming with us, don't send us. منو نفرست. Unless you're coming with me. Unless تو با منی. حالا کبالیستا میگن چی؟ میگن silence. یعنی چی ساکت باش؟ مگه ما نباید حرف بزنیم؟ یعنی چی پس ساکت باشیم؟ هر دفعه که من و شما داریم حرف میزنیم و اون حرفی که داریم میزنیم it's a self-centered talk. It's about me. I'm not listening to God. Because it's about me. It's about me. تکرار میکنم. هر دفعه که دارید صحبت میکنید و راجع به خودتون دارید حرف میزنید و تنها کسی که داره بنفیت ازش میبره it's you only. It's your ego. I'm good, I did this, I did that, wow, what an amazing thing. All about self-centered بودنه. I'm not listening to God. و هر وقت که I stop talking about myself, I start talking about the well-being of others, being for others. Then you hear messages. و هر دفعه که سوالی داریم، هر دفعه که you're at the crossroad and you don't know which route to take, ask. از خدا بخواین خدایا شاید تو می من بگو چه کار کنم. ما توی انابکاخ یاد میگیریم که هر ماه روی این 4 حرفا مدیتیت کنیم. یعنی چی روی این حرفا مدیتیت کنیم؟ یعنی من بشینم انابکاخ بخونم پیش خودم بگم یود هی واب یود هی واب یود هی واب. What am I doing? I'm connecting myself to the consciousness of God. یعنی خدایا تو داری نور تو به این شکل نشون میدی and I'm connecting to you. وقتی که باهاش کانکتم یعنی I'm walking with God. Then I hear God. Then I see God. Then I can choose the right path. Then I'm at the right place at the right time. That doesn't necessarily guarantee میکنه که من زندگیم راحت باشه. No. به هم کمک میکنه که موفق شم که کارم انجام بدم. موفق شم که ویکتم نباشم. موفق بشم که بتونم تاثیرگذار باشم. کاز باشم. نه افکت. You become the cause. Nothing would block you.
وقتی که سوال میکنم و بشینم منتظر جوابم باشم از خدا. بعد خدای ممکنه توی فرم یه بچه کوچیک بیاد بهتون یه چیزی بگه. ممکنه یه پرنده‌ای به پشت پنجره صحبت بکنه and then you understand it. Somehow it dawns on you to which path you should take. It comes to you. Only if I believe that he is with me. ما یه قومی داریم به اسم عمالق. Biggest enemy of a Jew. What is this عمالق? Doubt. شک. وقتی که قوم اسرائیل از دریا باز شد رفتن اونور رسیدن اونور یه دفعه احساس کردن Is God with us? خدا هنوز با ماست؟ لحظه ای که شک کردن یه دفعه یه قومی به اسم عمالق بهشون حمله میکنه. Every time که من این awareness رو نداشته باشم که خدا با منه، every time من این awareness رو نداشته باشم که whatever is happening to me is coming from God. It's coming from God. Whatever is happening to me is coming from God. If I don't have that awareness, I've been attacked by Amalek. I'm attacked by doubt. و وقتی که این certainty رو دارم که it's from him، هیچ چیزی غیر از اپرووال خدا به شما نمیرسه. Nothing. Everything ایشون ساین میکنه it gets manifested. ایشون تصمیم میگیره it becomes manifested. اگر من احساس بکنم که where is God, you're right. God is not with you. If you think where are you God? این چی بود؟ یعنی چی؟ از زیر کلاود در اومدم. It's not my way. I don't like to do this. I'm not welcoming it. It's too hard, too difficult. Why is it happening to me? I'm a victim. از زیر کلاود در اومدم. I'm not listening to God. I'm worried about myself. When you worry about yourself, you get lost. Every time you get worried about yourself, you get lost. با خدا بودن کار راحت نمیکنه، ولی موفق میشیم. ولی قدرت رو پیدا میکنیم که کار رو انجام بدیم. You get the power به خاطر که he's with you. نمیاد کار رو برات انجام بده، کمکت میکنه، سپورتت میکنه، راه میذاره جلویت، حلش نمیکنه برات، but he shows you how to do it. بهت یاد میده فیشینگ کنی. شنیدین میگن که میخوای به کسی کمک کن don't fish for them, teach them to fish. That's what God is. I have this amazing challenge, I don't know how to handle it. Ask God to help you so you could handle it. Then you receive the messages. You receive these messages. یه چیزی هفته پیش باهاتون شیر کردم قبل از شروع کلاس. میدونم خیلی هاتون نبودین. دوباره اینو تکرار میکنم به خاطر که it's very powerful. گفتم که تا موقعی که شما کلاس کبالا رو بیارین، تا موقعی که استادی بکنین، این انرژی باهاتون میمونه. The moment you let it go, این انرژی هم باهاتون میره. Okay? Why? Why? و بعد کابالیستان میگن why do we put on a tefillin every day? Why do we say Shema Israel 2-3 times a day? Why do I say بابا جون say the Ano Bekoach every time? Do it over and over again. چرا پیشنهاد میکنم که don't give up this studying? Don't give up the study. Don't even miss a class. Why? به خاطر که when you come to this class, when you put on your tefillin, when you do the Ano Bekoach, what happens? You connect yourself to the person, to the creator of the Ano Bekoach. Who created the Ano Bekoach? God. You're connecting to God. You're with him.
چرا میگه هر روز تفیده تو به من؟ خب من دیروز بستم دیگه. Isn't that enough؟ من دیروز عربکا خوندم. Isn't that enough؟ No, when I connect with him, I'm with him. I stay with him. کابالیستا پیشنهاد میکنن که شبا بعد از 12 شب مردا خوب بلندشن ظهر بخونن. ببینید خوندن ظهر روز روشنش هم سخته، درکش روز روشنش هم سخته. Very difficult. Very difficult. من خب شبا بیدار میشم ظهر رو میخونم. بعضی وقتا wow, something I grasp and I love it, highlight میکنم، میام تو کلاس باهاتون شیر میکنم. بعضی وقتا I just don't get it. I don't get it. ساعت ها میخونم، انگلیسی ها رو میخونم and it's Chinese. دیشب وقتی که بیدار شدم I didn't know I'm going to teach this tonight. I didn't have the plan to what to teach tonight. I'm being very honest with you guys. دیشب بیدار شدم. I didn't have the energy to get up and go to my office and start reading the Zohar. I'm being very honest with you. It was so difficult. I was so tired. Muscle spasm داشتم. I made a wrong move. I couldn't even move my back. I didn't have the energy to move out of my bed. بعد somehow بیدار شدم. شروع کردم پاراشای متسورا و تطریه که مال این هفته است رو خوندم. 17 صفحه رو خوندم. I didn't understand the word. Nothing. Nothing. I continued. Almost 1 ساعت و 45 دقیقه. I kept reading and reading and reading. باور کنید I didn't grasp a point. بعدش رفتم خوابیدم. صبح بلند شدم گفتم you know what روز دوم ایاره we should learn ER. And I started reading it. یه دفعه توی درسم بود که آری میگه when you study Zohar you're not really supposed to understand Zohar. But when you read Zohar your consciousness have an affinity with the consciousness of Rabbi Shimon Bar Yochai. And his consciousness is absolutely connected to the consciousness of the light force. So وقتی که میخوایم درس بخونیم، وقتی که میایم یه چیزی یاد بگیریم it's not really what we learn, it's what we connect to. It's what we connect to. درس روحانیت هست. consciousness خدا هست. Every time you read the Torah and میگن why do we read Torah over and over again, over and again. هر سال همونو میخونیم، یک کتاب بیشتر نیست. And surprisingly it's fascinating. هر سال هم که میخونیمش for the last 3000 years حداقل 3000 بار تمام دنیا اینو ریویو کردن. قرار نیست ادیشن دیگه هم بیاد. This is only one edition. Part 2 هم نداره. But we keep reading it. Why are we reading it over and over again? من چند بار باید بخونم موشه به دنیا آمد؟ چند بار باید بخونم ما را از مصر در آورد؟ 50 بار توی تورا میگه من تو را از مصر در آوردم. Why? Are we stupid? یه بار بگه ما را از مصر در آوردم. Why do I have to learn 50 times I brought you out of Egypt, I brought you out of Egypt, I brought you out of Egypt? Are we stupid? Yes, we are stupid. Yes, we are stupid. یادمون بده. What happens? خسته میشیم. It's not comfortable. It's not easy. I'd rather to do something else. از زیر ابر میام بیرون. I'm not with the cloud anymore. You're on your own. And when you are on your own, you're lost. You're lost. چرا وقتی که میایم یه درس روحانیتی میخونید، حالا میخوام تبلیغ این کلاس بکنم. Every time you read Zohar or you read Tehillim or you read Torah, you feel good. Why do you feel good? You feel good به خاطری که احساس میکنی خدا دوستتون داره؟ Yes, but that's not why you feel good. Why do you feel good? Why do you feel powerful? Why you connect yourself to the consciousness of God?
میای زیر ابره. میای زیر ابره. And you feel comfortable, you feel protected. You feel you did the good thing. خیلی جالبه. این ماه ایار گفتم I'm not going to go after the people who are Tauruses. But it has everything to do why this energy happens in the month of Taurus. بهش میگن مانت. اصولا دو حرف داریم که این ماه رو کنترل میکنه. یکی حرف واو هست که کانسلیشن تاروس رو به وجود آورده. This is again from ابراهام آوینو. ابراهام آوینو میگه وقتی که خدا میخواست شکل این ستاره ها رو توی این ماه به وجود بیاره، حرف واو رو استفاده کرد. حرف واو تنها حرفیه که تمام ستونای تورا باهاش شروع میشه. حرف واو representation زهرانفین به the upper world. و بعد حرف پی، حرف پی پلنت وینوس رو به وجود آورده. حرف پی. اگر دقت کرده باشید حرف پی وسطش بت هست. بالای یود هی here we go. مرسی امیر جون. حرف واف کانسلیشن تاروس به وجود آورده. حرف پی پلنت وینوس به وجود آورده. پلنت وینوس به عبری میشه نوگا. نوگا. نوگا یعنی نور. نوگا یعنی نور. So this month we receive light. So much light. So much light. If you're a Taurus and you're really comfortable where you are, you don't like to move, you're happy with where you are, you know why you don't want to move? You know why you're laid back? You know why you understand everything so easily? Because there is so much light in this month. And بعضی وقتا انقدر لایت زیاده که بلایندمون میکنه. The Taurus doesn't think he needs to do anything. He doesn't have to move. Taurusa, they like convenient. Why do they like convenient? به خاطر که میگن تاروسا مثل یه بول میمونن. مثل یه بول میمونن. مثل یه گاو میبخشید. It's just a metaphor. که توی یک صحرایی داره حرکت میکنه. آفتاب بسیار بسیار زیبایی هم داره میزنه پشتشون و این صحرای پر از چمن هست که بخوره. And there is nothing else in their life. They're very comfortable. The sun is shining. There is plenty of food. They don't worry about it. They love it. They don't want to change anything. Why? Because the sun is shining. There is so much light. It's easy. Why should I do anything about it? Everything is perfect. So that's why به این ماه میگن ماه نور. نوگا. نور خوبه. نور خوبه. My message for the Tauruses is you need to create your own light. You cannot stay with this light that is given to you. به خاطر که اگر من بشینم و لذت ببرم بگم you know it's so amazing. میگن تارسا رو باید هی پوششون کنی موو کنن. خواهر من با شوهرش تاروس بود. 28 years they didn't move from this apartment. 28 years. موو کردن تو یه خونه ای. They haven't changed anything. Nothing changes it. به خاطر که they feel so comfortable. Everything is so comfortable. تاروس رو بذاری توی استودیو براش بهشت. بذارینش South Central. It's like Bel Air. Why? به خاطر که there is so much light. میگن why bother? Why bother? Why am I saying this? یه چیزی که جالب پلنت وینوس نوگا تنها پلنتیه که clockwise حرکت میکنه. تمام پلنت های توی میلکی وی they all move counterclockwise. Noga goes clockwise, totally reverse. Why? He's one happy fellow. He's happy. There's so much light. ببینید تارسا خیلی amazing and man I love Tauruses. They're very loyal. They're very consistent. They're very patient. They have a lot of tolerance. They قانون رو رعایت میکنن. یعنی تارس red light پس نمیکنه. Stop sign وای میسه. They're very friendly. They're very dependable. They're not judgmental.
ولی میگن don't bother me. Very stubborn. Don't push me. Very stubborn. جونم؟ Very stubborn. Very stubborn. Don't push me. I'm good. Don't you see all the light? Don't you see how good this is? چنجشون هم نمیتونی بکنی. شما خانم هیچ کی رو نمیتونین چنج کنید. I have a news for you. شما هیچ کس رو نمیتونید چنج بکنید. خیلی زحمت بکشید میتونیم خودمون عوض کنیم. خودمون رو عوض کنیم دیگران هم چنج میشن. دقیقاً. تنها جوری که من میتونم دنیا رو عوض کنم که خودم عوض کنم. من وقتی که خودم رو عوض کردم there are some students in this class that I'm so proud of them. They have changed themselves and it's such a joy for me to see them. They've changed. Baruch Hashem. And you know who you are. And I love you guys. به خاطر که when you change yourself, you change your world, you change your universe. انشالله که هممون موفق شیم توی این ماه نور رو ببینیم، کمتر حرف بزنیم راجع به خودمون، کمتر راجع به خودمون فکر کنیم، صدای خدا رو بفهمیم، صدای خدا رو بفهمیم و موو کنیم. این ماه it tends to slow you down. ماه تاروس انقدر نور زیاده که نه فقط روی تاروس ها اثر میذاره، روی هممون اثر میذاره. We have to learn to move, to do what is uncomfortable to do. What is uncomfortable for you to do. و به فکر دیگران باشیم. And pray for healing, and pray for healing. And highly recommend روی 4 حرف یود هی واو meditate کنیم. Over and over again. All day. You're driving, imagine یود هی واو. یود هی واو. یود هی واو. حواسمون پرت میشه. باور کنید پرت میشه. Promise. حالا حواسمون پرت میشه یود هی واو به جای 6 7 AM. خب اجازه بدید که انا به کار رو بخونیم همه با هم. خواهش